سلام عرض میکنم خدمت همه سروران گرامی، مخصوصا دوستداران پرواز با شبیه ساز. امروز اه، پروازی رو برای شما در نظر گرفتم از فرودگاه مهرآباد تهران به فرودگاه رشت با هواپیمای ایرباس 320. پروازمون رو شروع بکنیم. همونطور که ملاحظه میکنین هواپیمای ایرباس 320 با طراحی شرکت تولیس از گرافیک خیلی خوبی برخورداره. نمای خارجیش رو با هم دیگه ملاحظه میکنیم. آنچه که شما در این شبیه ساز میبینید و به نمایش میگذاریم تماما در سایت موجوده و میتونید که دانلود بفرمایید. وارد کاکپیت بشیم تا انجام عملیات آماده سازی و پروازمون رو با هم دیگه شروع بکنیم. در ابتدا به ساکن، اونطوری که مورد نیاز ما هست، اطلاعات پرواز امروز رو ما از سایت سیمبریف با توجه به ورود اطلاعاتی رو که در اون سایت انجام دادیم، مثل مبدأ، مقصد و همینطور تایپ هواپیمامون، این پلن پروازی رو به دست میاریم. در این پلن ما همونطور که ملاحظه میکنیم شماره پرواز ما آسمان 0404 هست و تاریخ روز. مبدأ ما فرودگاه مهرآباد و مقصد ما فرودگاه رشت هست و هواپیمامون هم ایرباس 320. ارتفاعی رو که امروز حداکثر در اون پرواز خواهیم کرد 20,000 پا برامون در نظر گرفته شده و میریم که اطلاعات سوخت و همینطور روت پروازی و وزن هواپیما رو وارد کامپیوتر و سایر قسمت هایی که مورد نیاز هست اطلاعاتش رو وارد بکنیم. پس ابتدا به سکن من چک لیست هواپیما رو باز میکنم که با هم دونه بدونه و قدم به قدم جلو بریم. ابتدا fuel and payload set. خب ما لازمه که تب تولیست رو باز بکنیم و از این تب بریم به قسمت گراند هندلینگ و تمامی درها رو باز بکنیم و بریم به قسمت لودینگ و ببینیم که طبق پلن به ما چه مقدار سوخت داده شده که میبینیم فیول 3.3 تن. پس 3.3 تن رو وارد میکنیم و همینطور میزان مسافری که داریم 148 تا تنظیم هست و زیرو فول ویتی که باید داشته باشیم در این پرواز 59.2 تن. 59,200 رو روی هواپیما تنظیم میکنیم. با مقدار افزایش و یا کاهش مقدار بار به اون زیرو فول ویت میرسیم. خب ما اپلای میکنیم که لودینگ انجام بشه و همینطور کویک ریفیول رو انجام میدیم. بخش بعدی چک لیست رو با هم دیگه نگاه میکنیم. پس fuel and payload set external power connect. میریم به پنل بالا و external power connect هست available. external power button on روشن میکنیم. battery button on، باتری 1 و 2
بخش بعدی اینترنال لایت ست. باید که چراغ‌های داخل کاکپیت رو ست بکنیم. بخش‌های مختلف نور رو میزانش رو افزایش میدیم. بسیار عالی. همینطور در قسمت پایین پنل نوان لوگو لایت سویچ آن. خب پس به بخش پنل بالایی میریم و چراغ نوان لوگو رو روشن میکنیم. بخش بعدی ARD توی پنل بالا باید بره بخش نو. روی نو تنظیم میکنیم MCDU Align IRS. خب میریم به کامپیوتر مرکزی و تنظیم IRS رو انجام میدیم. نکته بعدی Emergency Exit Light Switch R. خب Emergency رو آرم میکنیم. Exit Light No Smoking Sign Switch On. روشن. Pack Bottom On. قسمت پک فلو رو که نرمال هست درجه حرارتش رو تنظیم میکنیم برای کاکپیت و همینطور کابین. کاکپیت دور لاک، درب کابین رو که بسته هست باید لاک بکنیم از این قسمت. Grand Series Set Door Open که انجام شده. All White Light Button at Overhead Panel On. تمام چراغ‌های سفیدی که در قسمت بالای پنل هست رو باید روشون کلیک بکنیم تا روشن بشن. دیگه چراغ سفیدی موجود نیست. و بارومتر ست. باید فشار هوای فرودگاه مهرآباد رو از سایت اوییشن ویدر سنتر پیدا بکنیم با وارد کردن کد فرودگاه مهرآباد که اسکار ایندیا هست. فشار هوا رو براش که در این قسمت نوشته شده پیدا میکنیم. 10-16 QNH 10-16 برای کمک خلبان هم ست هست. خیلی خب، بعد قسمت بعدی MCDU ست میریم به قسمت کامپیوتر هواپیما تا اطلاعات پروازی رو وارد کنیم. از فرودگاه مهرآباد اسکار ایندیا میخوایم پرواز کنیم به فرودگاه رشت که اسکار ایندیا گلف هست و فلایت نامبرمون امروز هست آسمان 404. IRC 404 رو وارد میکنیم. کاست ایندکسمون در صفحه اول با مراجعه به این قسمت 5 هست و کروز فلایت لولمون 20,000 پا
فلایت لول 200. به بخش صفحه بعدی میریم. زیرو فول ویت ما در این پرواز 59.2 بود اگر اشتباه نکنم. بله 59.2 زیرو فول ویت و مقدار سوختمون هم 3.3 تن. بسیار عالی. به بخش فلایت پلان میریم و ابتدا دپارچر و ببینیم که روت پروازی ما که در صفحه 2 هست چیه. خب از باند 29 چپ 29er left انتخاب میکنیم و سلار ما سید ما هست پکسید 3 آلفا. پکسید 3 آلفا رو انتخاب میکنیم و وارد میکنیم. خب پکسید اینجا هست. بعد از پکسید direct to Altif new waypoint این قسمت وارد میکنیم. خب بعد از Altif direct to Dedla روی Altif و Dedla ویپوینت بعدیمون هست. خب بعد از ددلا دیگه خود فرودگاه رشته. arrival باند 27 ILS 27 رو انتخاب میکنیم و ددلا 1 نو ویا و تمام. ببینیم که در روت ما قطعی وجود نداشته باشه. اگر هست درستش بکنیم، نه اوکی هست. میریم به بخش پریفرنس. اینجا تب تولیست رو باز میکنیم. با توجه به فلپ شماره 1 که انتخاب کردیم سرعت اولیه ما 141، سرعت ثانویه 141 و سرعت نهایی ما 143 نات خواهد بود. فلکس تمپریچرمون 69 پس F 69 رو وارد میکنیم و DHS ما هست فلپ 1 DHS آپ ممیز 5/10 در قسمت مربوطه وارد شد. خب ارتفاعمون 20,000 پا بود. برمیگردیم به چک لیستمون. اتوپایلوت ست. خب کافیه که ارتفاع 20,000 پا رو به هواپیما وارد بکنیم و اتوپایلوت ما ست هست. APU مستر باتوم آن. میریم که APU رو با همدیگه روشن بکنیم. در فرودگاه مهرآباد با توجه به اینکه من وضعیت آب و هوایی رو آنلاین گذاشتم، وزش باد رو داریم و میریم که APU رو برای هواپیما روشن بکنیم. خب در این قسمت
میتونیم ببینیم که کی APU ما اوییبل میشه. منتظر میگیریم که تا دور خودش رو بگیره. خیلی خوب، اوییبل شد. APU bleed air button روش کلیک میکنیم و APU ما اوییبل هست. بنابراین میتونیم که اکسترنال پاور رو اتصالش رو قطع کنیم. الان برق هواپیما روی APU هست. بخش بعدی گراند سرویس بوتال ایوی. خیلی خوب، گراند سرویس مرخص باید بکنیم. درهای هواپیما رو میبندیم. قسمت بار رو هم درهاش رو میبندیم و گراند هندلینگ رو مرخص میکنیم. اکسترنال پاور رو آف میکنیم. چاک رو هم آف میکنیم. خیلی خوب، دور کلوز شد. اکسترنال پاور ریموو شد. سیت بیلت ساین آن روشن میکنیم. بیکان لایت آن. بیکان لایت آن. وینگ لایت آن. و میریم برای استارت هواپیما. انجین استارت سلکتور که این قسمت باشه میره رو قسمت استارت و موتور شماره 2 رو روشن میکنیم. اینجا تا زمانی که دور موتور N2 به عدد 20 برسه، موتور شماره 1 رو بعد روشن خواهیم کرد. خب داره دور میگیره، به 20 رسید. حالا میتونیم موتور شماره 1 رو هم روشن بکنیم. خب وقتی موتورها اوییبل بشن دیگه APU رو میتونیم که خاموش کنیم. منتظر میشیم که موتور شماره 2 هم اوییبل بشه. میبینید به قسمت به رنگ سبز که در اومد دیگه موتور اوییبل هست. استارت سلکتور رو برمیگردیم به حالت نرمال و طبق چک لیست انجین استارت سلکتور نرمال، APU بلید خاموش میکنیم و APU مستر رو هم همینطور. آنتی آیس رو روشن میکنیم. در ارتفاعات بالا درجات منفی زیر 0 خواهیم رفت. سپید بریک آرم
فلپ به قسمت 1، نوز لایت روی تاکسی میذاریم، رانوی ترن آف سویچ آن، اتو بریک تیو، خب ما چون از باند 29 چپ پرواز خواهیم کرد، بنابراین باید دماغه هواپیما رو به شرق قرار بگیره. بنابراین Ground to cockpit. Please show me where you want to go. ما عملیات پوش بک رو Ground to cockpit. Please show me where you want to go. میگیم که آغاز بشه. Ground to cockpit. Tow is driving up. خب تمامی چراغ ها رو روشن میکنیم. ترانسپوندر رو هم برای اینکه وضعیت هوا رو ببینیم، تراکم ابرها رو برای خلبان و کمک خلبان روشن میکنیم. بده رادار رو، ترین رادار آن، آل اکسترنال آن، اتوپایلوت که ست هست، تیک آف کامبیک ست، اوکی ست. اینجا نکته ای که میخوام عرض بکنم این هست که حتما باید این دایره های Okay, all doors and hatches are زرد closed. رو Ready شما to connect. اینجا داشته باشین، بعد اتوپایلوت رو ست بکنه. اگر این چراغ ها روشن نباشه یعنی اشکالی در ست کردن اتوپایلوت هست که باید اون رو برطرفش بکنیم. خب پارکینگ بریک رو باید آزاد کنیم. بسیار عالی. پارکینگ بریک رو آزاد میکنیم. من از دوربین بالا استفاده میکنم برای اینکه بتونم لاین اپ بهتری داشته باشم. میریم به سمت باند 29 چپ و برای پرواز آماده میشیم.
چی آماده است برای پروازمون رو شروع میکنیم. V1 و روتیت. چرخ‌ها رو میبندیم. و گاز هواپیما رو تراتل رو میبریم روی کلایم و فلپ ها رو هم جمع میکنیم. اتوپایلوت رو روشن میکنیم. و نمای فرودگاه زیبای مهرآباد و شهر زیبای تهران رو از این بالا با هم دیگه مرور میکنیم. خب ارتفاع 9000 پا رو که رد بکنیم، من باید به حالت استاندارد در بیارم کیونچو. ترانزیشن التیتیود فرودگاه مهرآباد 9000 پا هست. بسیار عالی. من با توجه به اینکه این پرواز طولانی نشه ضبط ویدیو، با شما تا نقطه تاپ آف دیسنت خداحافظی میکنم. خب داریم به نقطه تاپ آف دیسنت نزدیک میشیم که اینجا هست. فاصلمون 14 ناتیکال مایل هست. چکلیستمون رو نگاه میکنیم و آماده میکنیم و نگاهی به چارت فرودگاه رشت میندازیم.
ما باید به ارتفاع 1555 پا به فرودگاه رشت نزدیک بشیم و از اونجا ILS ما برقرار خواهد بود. چون این هواپیما به صورت اتوماتیک برخلاف هواپیمای بوئینگ 737 که باید کورس و جهت باند فرودگاه رو بهش وارد بکنیم به صورت اتوماتیک خودش عمل میکنه، دیگه نیازی نیست این کورس رو وارد کنیم، ولی میبینیم که 269 درجه برای باند 27 در نظر گرفته شد و فرکانس ILS فرودگاه 109.9 هست که باز هم در ایرباص به صورت اتوماتیک در MCDU این ذخیره شده. خب 1500 ست میکنم و روش کلیک میکنم که هواپیما دیسنت خودش رو آغاز بکنیم. ببینیم که کاهش ارتفاع شروع شد. checklist the seat belt sign switch on. autopilot که ست کردیم، altimeter ست در transition altitude فرودگاه رشت باید ست بکنیم. anti ice off که هنوز دمای هوا منفی هست. بعدا خاموشش میکنیم. لندینگ لایت و رانوی لایت هم روشن میکنیم. به بخش فریکونس میریم و اپروچ رو فعال میکنیم. QNH فرودگاه رشت رو باید به دست بیاریم. از سایت اوییشن ویدر سنتر ایکار کد فرودگاه رشت رو وارد میکنیم و بله QNHش 10 هست و درجه حرارت 15 درجه. QNH 10 و درجه حرارت 15 درجه رو وارد وارد توده ابر و باران شدیم. $18,000 ترانزیشن التیتود فرودگاه رشت هست. از حالت استاندارد خارج میکنیم و 10 فشار هوا رو کاهش میدیم. بسیار عالی. آنتی آیستا رو بتونیم خاموش کنیم. همه چیز ست هست و before landing auto brake set
مدیوم قرار میدم. طول بانک کوتاه. landing gear down, nose light teal, flap set, speed brake on. خب پس تا نزدیکای فرودگاه صبر میکنیم. کم کم فلپ هم رو باز میکنیم. ابتدا فلپ 1. سرعتمون رو باز کاهش میدیم به 170 نوت. از ترمزهای روی بال ها استفاده کنیم، اسپویلر ها. اینجا فرودگاه رشت هست و این خط سبز رنگی که میبینید مسیر یا تونل ILS ماست که از اون باید عبور کنیم. فلپ 2 رو باز میکنیم. همینطور فلپ 3 و فلپ 4 تا شناوری ما در آسمان با سرعت کم مهیا بشه. سرعت رو کاهش میدم به 160. ما برای فرود باید با سرعت 127 نوت با فول فلپ بتونیم بشینیم. سرعت رو به 147 نوت کاهش میدم و اینجا میبینیم که داریم نزدیک میشیم به تونل ILS. بنابراین برای کمک خلبان و برای قسمت خلبان ILS رو فعال میکنم. میبینیم که اینجا لوزی های صورتی رنگ نشون دهنده ارتفاع ما نسبت به باند و همینطور جهت ما نسبت به باند رو نشون میده. زمانی که به این خطوط سبز رنگ رسیدیم دکمه اپروچ رو میزنیم تا ILS ما به صورت خودکار فعال بشه. سرعت رو به 140 کاهش میدم. خیلی خوب به خطوط سبز رنگ رسیدیم. اپروچ رو فعال میکنیم تا هواپیما در راستای باند به صورت اتوماتیک قرار بگیره. و حالا میتونیم چرخ‌ها رو باز کنیم. بسیار عالی. و میریم که اتوپایلوت رو خاموش کنیم و کنترل هواپیما رو خودمون به دست بگیریم.
8 خوش آمدید. فرود بسیار خوبی داشتیم. امیدوارم که تونسته باشم نکاتی رو که مد نظرتون در شبیه ساز بوده در این ویدیو به سمع نظرتون رسونده باشم و همونطور که در ابتدای ویدیو عرض کردم تشکر میکنم از سابسکرایب و لایک و کامنت هایی که در کانال یوتیوب برای ما خواهید گذاشت. تا پرواز دیگری با تایپ هواپیمای دیگری، همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و نگهدار شما باد.